من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل النور المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه. سبحانك لا علم لنا إنك أنت العليم الحكيم الفهم. آیه‌ای که تلاوت گردید و آیاتی که خوانده شد در این آیات روی سخن و التفات به سوی اهل مکه هست. خدای تعالی در این آیات سنت خودش را و روش خودش را بر عذاب اقوام بیان می فرماید که من هر وقتی که خواستم ملت ها را عذاب بدهم، اقوام را عذاب بدهم، چگونه عذاب می دادم؟ ابتدا گوشمالی کوچکی الله می دهد، ابتدا امتحان کوچکی می آید. اونهایی که خوش نصیب باشند از این گوشمالی، از این تذکر پند می گیرند، توبه می کنند، عقب نشینی می کنند، سرکشی را خاتمه می دهند. اما کسانی که عذاب مقدرشان باشد، کسانی که ازلشون خراب بشه، وقتی که گوشمالی میاد اونها اون را نسبت میدهند به دعوتگران. در زمان موسی یطیروا بموسی و من معه، وقتی که گوشمالی آمد اونها از موسی بدفالی گرفتند. در زمان رسول الله صلی الله علیه وسلم وقتی که ابتدا قحط آمد، قبل از اینکه خدا به عذاب در بدر گرفتار بکند، اونها از رسول الله صلی الله علیه وسلم دانستند و گفتند به خاطر همین است که این مشکلات آمده. لذا الله در اینجا این نکته را بیان می فرماید: و ما ارسلنا فی قریة من نبی، ما در هیچ قریه هیچ نبی را نفرستادیم الا اخذنا اهلها بالبأساء والضراء، مگر ابتدا اهل اون قریه را، منظور از قریه شهر است، اهل اون شهر را، اهل اون آبادی را الله می فرماید ما اول مؤاخذه کردیم با سختی ها، بالبأساء والضراء،
بأسا میگویند ورشکستگی مالی، فقر، و ضرا ضررهای جانی و مریضیها، آسیبهای بدنی. یعنی الله تعالی می فرماید که هر وقتی که پیامبران ما آمدند و اهل شهرها و روستاها به حرف اونها گوش نکردند، ابتداءً ما مشکلات مالی آوردیم، مشکلات جانی آوردیم، مردم وضع اقتصادشون خراب شد، معاششون خراب شد، مریضی ها در میان اونها آمد، مرگ و میر افتاد. اینها آمدند برای چی؟ لعلهم یضرعون. الله هم لطیف است و هم حکیم است، هم لطف دارد به بندگانش، هم حکمت است در سختی ها. لعلهم یضرعون، شاید آنان تضرع کنند. هدف این بود که مردم از سرکشی، از تکبر بیاند پایین، تضرع کنند، بیاند به سوی خدای عزوجل رجوع کنند. خب بعضی ها درس می گرفتند، بعضی ها متوجه بودند که گرداننده این امور خدای تعالی است و ما را آزمایش می کند، اما بعضی ها به حساب نیاوردند. خیلی از افراد هست که گاهی امتحان الهی می آید، بیشتر به طرف اسباب مادیه می روند. به عنوان مثال بازار که خراب میشه، اقتصاد که خراب میشه، تمام دلائل و اسباب را نگاه میکنه، اسباب ظاهری را، سبب حقیقی را نگاه نمی کنند. تمام میگویند چون که پول فلان کشور افت کرده، چون که فلان جا جنگ هست، چون که نفت قیمتش پایین آمده، چون که فلان علت است، فلان سبب است، همین اسباب را ما میبینیم. ببین اقوام گذشته هم اسباب را نگاه میکردند. خدای عزوجل میفرماید این احوال را ما می آوردیم. اگر نفت افت کرده، اگر بر یک کشوری ظالمی مسلط شده، اگر در یک کشوری سوء مدیریت هست از نظر اداره کشور، اگر در یک جای دیگه جنگ هست و انسانها هم دیگر را میکشند، خب همه اینها را هم الله آورده، اینها هم به سبب اعمال انسانها هست. پس الله می فرماید که ما بأسا آوردیم و ضرا، آسیبهای جانی، مریضیها، مشکلات. مریضی گاهی می آید، پیشگیری مریضی خوب هست، بهداشت و نظافت خوب هست، باید رعایت کرد، دستور اسلام است. اما بگیم چون که فلان مسئله رعایت نشده، این تب، این وبا به این صورت فراگیر شده، دلائل اونها را بگیم چون که دام از فلان کشور می آید و این مریضی از اونجا می آید، گرچه مردم پیشگیری باید بکند، ولی اصل اینه که انسان نظرش باید به رب الاسباب باشد، نه به اسباب. فکر میگوید سبب را نگر، فکر در اسباب نظر دارد، اما عقل رب اسباب را نگاه، عقل سالم میگه رب اسباب را نگاه کن، رب اسباب دار این اسباب را درست میکند. لذا دیگه آسیب های گاهی زلزله میشه، مردم همهش میروند به طرف اسباب مادی، علتهای مادی، به ته زمین میرند، اونجا مطالعه میکنند، گسیلها را نگاه میکنند، غافل از این که ربی هست و همه این اسباب هم به دست او هست. لذا الله میفرماید ما اینها را فرستادیم لعلهم یضرعون، شاید اونها تضرع کنند. اما بعد از این که این کارآمد نشد، نتیجه بخش نشد، تضرع نکردند، ثم بدلنا مکان السیئة الحسنة حتی عفوا. الله می فرماید بعدن احوال را ما عوض کردیم،
تبدیل کردیم به جای سیئه، به جای بدحالی الحسنه خوشحالی، به جای روز بد روز خوب، به جای تنگنا فراخی، به جای معاش بد بازار خوب و بارونق. یعنی همه احوال را عوض کردیم. ثم بدلنا مکان السیئة الحسنه حتی عفوا. حتی عفوا یعنی حتی کثروا، همه چیز زیاد شد، جمعیت زیاد شد، پول زیاد شد، مال زیاد شد، تا الان انسان ها عبرت بگیرن. ببینید وقتی که خدای عزوجل نعمتی بده به انسان، بعد از نقمت مال بده، بعد از شدت و ضیق، خود به خود این نعمت می طلبد که انسان شاکر باشد، می طلبد انسان طاعت و بندگی بکند، می طلبد انسان مشغول به سپاسگزاری باشد. پس بجای این مردم چی گفتند؟ گفت این روزهای سخت بر گذشتگان هم آمده، یک روز مریضی بوده، یک روز صحت بوده، یک روز بازار خوب بوده، یک روز خراب بوده. لذا گفتن یعنی این طبیعی هست، همه چیز را به طبیعت نسبت دادند. وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء. آنان گفتن به پدران ما هم ضرر رسید، خوشی هم رسید، روز تلخ هم آمد، روز خوش هم آمد. الله می فرماید وقتی که این انسان ها اینقدر گمراه، اینقدر بیراه که هر چیز را میگه طبیعیه طبیعیه، الله می فرماید در این وقت دیگه ما به خشم آمدیم. فاخذناهم بغتة وهم لا یشعرون. ما ناگهان اونها را گرفتیم که هیچ نمیدونستن چی شد. یهو عذاب آمد، یک هو آفت آمد و بدون اینکه از قبل پیش بینی بکنند. چرا؟ چون که عذاب خدا را و الله را اینها به خشم در آوردند و هیچ چیزی را اینها از خدا نمیدانند. الله می فرماید فاخذناهم بغتة، ما آنان را مؤاخذه کردیم ناگهان، و هم لا یشعرون، آنها شعور و درک هم نداشتند، متوجه هم نبودند. ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات. الله می فرماید اگر اهل قریه ها، اهل شهرها، اهل روستاها آمنو ایمان بیاورند به الله و رسولش، واتقوا و تقوا را پیش بگیرند. الله از ما ایمان میخواد، خدا ترسی، تقوا. میگه اگر شما ایمان داشته باشید و تقوا داشته باشید، لفتحنا علیهم برکات من السماء والارض، ما میگشاییم، باز میکنیم برکاتی را از آسمان ها و زمین. از آسمان باران میاد، زمین محصول میده. الله میفرماید اگر تقوا باشد، خدای تعالی رزق و روزی و رحمت را نازل میکند. سه چیز در قرآن آمده، اینا سه تا تعویض هستند. بعضی میان میگن تعویض بدید که بازار خوب بشه. این سه تعویض را میخواید بازارتون خوب بشه عمل بکنید. یکی اینه که اینجا الله فرموده ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء والارض. ایمان، تقوا باعث رزق و روزی میشه، باعث برکت میشه. یکی آیه که دیروز ما خواندیم در سوره مائده، الله همه اهل کتاب را میگه، اهل تورات، اهل انجیل، اهل قرآن را، ولو انهم اقاموا التوراة والانجیل وما انزل الیهم من ربهم، یعنی به کتابهای آسمانی عمل کردن، کتابهای آسمانی را خوب خواندن، لفتحنا علیهم برکات، لأکلوا من فوقهم و من تحت ارجلهم. خدا می فرماید که هم از آسمان میخورند، هم از زیر پایشون میخورند، یعنی از هر طرف رزق و روزی سرازیر میشه.
سومی در سوره نوح خواندیم. نوح علیه السلام به قومش گفت استغفار بکنید، کثرت استغفار. فقلت استغفروا ربکم. نوح میگه به خدا، میگه من به قوم گفتم استغفروا ربکم، از ربتان مغفرت بخواهید، استغفار به کثرت بخوانید، انه کان غفارا. در این صورت اولین فایده استغفار اینه که شما را میبخشد، آخرتتون خوب میشه. با کثرت استغفار هم آخرت خوب میشه هم دنیا خوب میشه. انه کان غفارا، میبخشه، آخرت خوب میشه. در دنیا یرسل السماء علیکم مدرارا، آسمان را سرازیر میکنه، به کثرت آب میریزه. و یمددکم باموال و بنین و یجعل لکم جنات و یجعل لکم انهارا. شما را کمک میکنه، مال میده، اولاد میده، نهر و آب و باغ و بستان و همه آبادی ها را به شما میده. نوح علیه السلام به قومش تبلیغ کرد. رب نوح در قرآن برای ما نقل کرد، برای من تو نقل کرد که ما هم عمل کنیم. لذا کثرت استغفار دو فایده داره، یه فایده اخروی، یه فایده دنیوی. فایده اخرویش چی هست؟ اینه که انشاءالله خدا میبخشه تو را. مرتب تو مغازه نشستی استغفار بخوان، رانندگی میکنی استغفار بکن، هر کاری میکنی استغفار بکن و دیگه در دنیا برایت رزق و روزی برکت میاد. این تعویض، اون تعویضی که به دیوار مغازه آویزان کنی به درد نمیخوره. این تعویض خوبه که خودت را اصلاح میکنه، شب و روز میخوانی، رب راضی میشه، فرشتگان مینویسند. لذا اینجا هم الله میفرماید تقوا داشته باشند. لفتحنا علیهم برکات من السماء والارض، ما باز میکنیم، میگشاییم برکات را از آسمان ها و زمین. ولكن كذبوا، اما مع الاسف اهل قرى تکذیب کردند، به جای تصدیق تکذیب کردند، به جای پذیرفتن نپذیرفتند. فاخذناهم بما كانوا يكسبون، ما آنان را مؤاخذه کردیم به سبب آنچه که کسب کردند، یعنی به دلیل اعمال شرکیه ما اونها را مؤاخذه کردیم، ما اونها را گرفتار کردیم. حال خدای عزوجل بعد از اینکه از اقوام گذشته ذکر می کند، خود ما را خطاب می کند. اهل مردمی که در روستاها زندگی می کنند، در مردمی که در شهرها زندگی می کنند، الله می فرماید شما آیا از عذاب خدا ایمن هستید؟ فکر می کنی عذاب فقط برای همون قدیمی ها بود، برای شما نیست؟ شما نمی ترسید که شب خواب باشید یک هو عذاب بیاد؟ یا شما نمی ترسید که در روز در حال استراحت باشید عذاب بیاد؟ هر مؤمن، هر مسلمان باید بترسد. همین می فرماید الله افامن اهل القرى ان یأتیهم بأسنا، آیا ایمن هستند اهل قریه ها، اهل شهرها، این که بیاید عذاب ما بیاتا به وقت شب. اینو بنویسید با وجود شرک و گناهان، یعنی تو شهر گناه میشه، تو شهر شرک میشه، تو شهر مشروب خورده میشه، فروخته میشه، تو شهر همه نوع مفاسد هست. با وجودی که این فساد هست بازم ایمن؟ با وجود این گناهان آیا بیغم استید ان یأتیهم بأسنا، اینکه عذاب ما بیاید بیاتا به وقت شب و هم نائمون، در حالی که اونها خواب باشند؟ او امن اهل القرى ان یأتیهم بأسنا ضحا. الله پناه بده، یه جایی عذابی آمده بود یک زمانی، بعد مردم دیگه برای کمکشون رفته بودن، نیمه شب آمده بود، تمام جنازه ها را که از زیر آوار بیرون میکردند، این امدادگران میگفتن ما خودمون خجالت میکشیم، اینا هیچ لباس ندارند. در اون حالت اگر عذاب بیاد که انسان حتی کوچکترین لباسی نپوشد و بخوابد، حداقل کسی میاد جنازه را بیرون بکند، اون بتوند که جنازه را بیرون بکند،
انسان اینطور بی پرده نباشد. لذا نباید انسان بی غم باشد. او امن اهل القرى ان یأتیهم بأسنا ضحا، یا اینکه آیا ایمن هستند بی غم هستند اهل قریه ها، ان یأتیهم بأسنا اینکه بیاید عذاب ما برای آنان ضحا در وقت ضحا، در وقت استراحت ظهر، و یا در وقت ضحا، وقت چاشت به اصطلاح، که وقت سرگرمی هست و بازارگرمی هست و هم یلعبون، اونها در لهو و لعب هستند. آیا بیغم هستید؟ افامنوا مکر الله، آیا بیغم هستند مردم از عذاب خدا؟ مکر الهی ای عقوبت الله، اون عقوبتی که خدا میارد، عذابی که خدا میارد. فلا یأمن مکر الله الا القوم الخاسرون، الله می فرماید از عقوبت الهی، از عذاب خدا ایمن نیست مگر قوم زیانکار. واقعا کسانی که خسرت دنیا و الاخره باشند او بیغم است. مسلمان نباید بیغم باشد. هر وقت مسلمان باید بترسد که با وجود این همه مشکلاتی که ما داریم، جامعه ما دارد، نه کسی زکات مال خودش را پرداخت می کند، نه کسی نماز را به نحو احسن می خواند و دیگه همه معاصی هم وجود دارد، با وجود این چطور من بیغم باشم؟ باید بترسد. پس کسی بیغم خواهد بود که از خاسرون باشد، از زیانکاران باشد. اولم یهدی للذین یرثون الارض من بعد اهلها، در این آیات همه اش خدای عزوجل ما را دعوت به تفکر میده، به اندیشه میده، مقداری فکر کنیم. گاهی فکر کردن برای انسان، برای هدایت انسان، برای زندگی آینده انسان واقعا خوب میشه. الله تعالی می فرماید همین قد هم فکر نمی کنند آیا برایشون ظاهر و آشکار نشد که اینها وارث اهل زمین شدن بعد از اهل گذشته. منظور اینه که دیروز هم عرض کردم 100 سال پیش روی این زمین قومی دیگه بود، آبا و اجداد ما بودن، امروز از اونها اثری نیست. این خونه هایی که ما توش نشستیم مال اونها بودند، این بازاری که در اختیار ماست مال اونها بودند، باغی که داریم، زمینی که داریم، هر چی داریم مال اونها بودند و بعد از مدتی مال ما هم نخواهند بود، دیگران می آیند. پس وقتی که انسان همین دو نکته را نگاه بکند، مقداری به زمان گذشته و مقداری به زمان آینده، انسان کل حقیقت به دستش می آید که پس من چیکار بکنم که از این زندگی سودی ببرم، نفعی ببرم. الله می فرماید اولم یهدی از هدایت است، اینجا به معنی ظهور، آشکار شدن. آیا ظاهر نشد، روشن نشد؟ للذین یرثون الارض من بعد اهلها، برای آنانی که وارث زمین شدن بعد از اهل اول زمین، یعنی بعد از اینکه آنها را ما هلاک کردیم، آنها از بین رفتن، شما جایشون قرار گرفتید. آیا برای شما روشن نیست که لو نشاء اصبناهم بذنوبهم، اگر ما بخواهیم به سبب گناهان اینها را هم میگیریم، اینها را هم عذاب میدیم، میبریم. و نطبع علی قلوبهم فهم لا يسمعون. اصل علت اینه که انسان که درس نمیگیرد، عبرت نمیگیرد، اینه که خدا بر دل مهر جباریت بزند. طلاب عزیز میدونم مهر جباریت یعنی چه؟ یعنی خداوند گاهی انسان خیلی تمرد بکند، خیلی سرکشی بکند، همهش نافرمانی و عصیان بکند، بر دلش یک مهری میزند که دیگه این قابل هدایت نمیشه، این نمیفهمد. الله درباره این چنین انسان ها میگه لهم قلوب لا یفقهون بها، دل دارن ولی فهم ندارن. ولهم اعین لا یبصرون بها، چشم دارند ولی دید ندارند. ولهم آذان لا یسمعون بها، گوش دارند ولی شنوایی ندارند، یعنی نمی بینند، نمی شنوند، نمی فهمند، درک نمی کنند.
چون که مهر بر دلشون خورده. و نطبع علی قلوبهم، ما بر دلشان مهر میزنیم. فهم لا یسمعون، اونها موعظه را گوش نمی کنن، پند خدا را گوش نمی کنن. حال الله عزوجل در وسط این جریانات یه جمله معترضه برای صداقت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم بیان می کند. ای پیامبر، تو که از همه این احوال گذشتگان ریز بریزش خبرداری، از کجا؟ در دانشگاه رفتی درس خواندی؟ درس تاریخ خواندی؟ نه خیر، هیچ یک از این خبرها نیست. اینها را پیغمبر از کجا بلد است؟ از کجا میداند؟ وحی الهی است. تلک القرى نقص علیک من انبائها، این قریه ها، این شهرها و این روستاها ما تعریف میکنیم بر تو من انبائها، از اخبارش. ولقد جاءتهم رسلهم بالبینات، پیش آنان پیامبران آمدن، با دلائل آمدن، با معجزات آمدن، اما این اقوام که هلاک و نابود شدن دلیل چی بود؟ فما كانوا لیؤمنوا بما كذبوا من قبل، الله می فرماید که اونها ایمان نیاوردند به سبب آنکه قبل از آن تکذیب کردند. لذا وقتی که تکذیب کردند، كذلك يطبع الله على قلوب الكافرین. كذلك کاف به معنی لام تعلیلی است. لذلك به همین خاطر الله مهر زد بر دل کافران، مهر زد، دیگه قابل هدایت نیستند. و ما وجدنا لاکثرهم من عهد، وقتی که مهر خوردند الله می فرماید اکثرشون را ما برای اونها عهد و پیمانی نیافتیم. منظور از عهد چه عهدی بود؟ عهدی که انبیا از اونها گرفتن که خدا را عبادت کنند، شریک نگیرند، بر این عهد پایبند نبودند. و این وجدنا اکثرهم لفاسقین، همانا ما یافتیم اکثر اونها را فاسق، فاجر، اکثر انسانها متاسفانه بد عمل و بی عملند. ثم بعثنا من بعدهم موسی بآیاتنا الى فرعون لئه. خدای عزوجل بعد از 5 واقعه و 5 داستان در وسط چند نکته برای ما بیان فرمود. این چند نکته این بود که باید خلاصش این بود، باید از عذاب خدا ایمن و بیغم نباشیم، باید همیشه بترسیم، همیشه بیم داشته باشیم. و بعد از این الله تعالی واقعه موسی را که بسیار مفصل است در این سوره، از اینجا شروع می کند که جریان موسی واقعا عبرتناک است، درس بزرگی هست، برای همه درس است. اولا تسلی هست برای رسول اکرم صلی الله علیه وسلم که ای محبوب من، ببین که موسی در مقابل چه فرعون سرکشی ایستادگی کرد، استقامت کرد، قوی ایستاد. لذا شما هم باید چنان قوی باشی. داستان پیامبران برای پیامبر ما در واقع موجب تسلی هستند. و بعد برای ما انسانهای عادی و مؤمنین عادی در داستانهای موسی کلی عبرت است. این داستان را خدای عزوجل در خیلی از سوره ها تکرار کرده، اما در هر سوره از یک بعد، از یک زاویه. در این داستان اون چی که ما میخوانیم انشاءالله درس هایی که هست، پندهایی که هست، برداشت هایی که از آیه هست، هر جا که بخوانیم اونجا عرض میکنیم. اما خلاصهش اینه که هرگاه وقتی که مادیت و معنویت در مقابل هم قرار بگیرد یا ایمان و کفر در مقابل هم قرار بگیرد، مادیت هر چی قوی باشد، پادشاهی مثل فرعون داشته باشد، امکاناتی مثل ارتش فرعون داشته باشد، در مقابل ایمان کم می آورد، در مقابل حق نابود می شود. لذا از این دو مسیر، یکی مسیر ایمان، یکی مسیر کفر، هر کسی مسیر ایمان را انتخاب کرد، مسیر تقوا را انتخاب کرد، مسیر خدا را انتخاب کرد، برد با او هست، پیروزی و موفقیت با او هست. چنانچه
موسی و اصحابش. لذا الله تعالی در یک آیه اول خلاصه ذکر می کند، در آیه بعدم به تفصیل. الله می فرماید ثم بعثنا من بعدهم موسی، سپس ما بعد از این پیامبرانی که قبلا تعریفشان گذشت ما فرستادیم موسی را به آیاتنا، با معجزات خودمان، با معجزات واضح، الى فرعون و ملئه، به سوی فرعون فرستادیم و به سوی درباریان فرعون، اشرافی که با فرعون بودند. چی شد؟ خلاصش فظلموا بها، نسبت به اون آیات ظلم کردند، نسبت به معجزات ظلم کردند، معجزه را جادو گفتند، به جای ایمان مسخره کردند. نتیجه چی شد؟ فانظر کیف کان عاقبت المفسدین. الله می فرماید ببین انجام مفسدان چی شد. ببین، این خلاصش بود که موسی با معجزات آمد، فرعون و فرعونیان ظلم کردند، انکار کردند، مسخره کردند، عاقبتشون عذاب شد، بدبختی شد. این در یک آیه کل واقعه. اما تفصیلش وقال موسی یا فرعون، موسی گفت فرعون را خطاب کرد، یا فرعون انی رسول من رب العالمین، ای فرعون من رسول هستم، من فرستاده هستم از جانب رب عالمیان. من وقتی که فرستاده چنان ربی هستم بدان که من خلاف نمیگم، دروغ نمیگم. حقیق یعنی سزاوار است، بعضی گفتن واجبون به معنی واجب است، سزاوار است، لایق است، واجب است. علی الا اقول علی الله الا الحق، سزاوار این است، لازم این است که من نگویم بر خدا مگر حق را بگویم. لذا ای فرعون قد جئتکم ببینة من ربکم، من با بینه واضح آمدم از جانب ربتان. موسی علیه السلام دو رسالت داشت. اولین رسالت را در فارسل معی بنی اسرائیل بیان می کند. رسالت اول موسی علیه السلام آزادی بنی اسرائیل بود. بنی اسرائیل در اسارت فرعون و فرعونیان بودند. ببینید پیامبران فقط کار دینی نکردند، فقط برای دین مردم تلاش نکردند، برای اصلاح دنیای مردم هم تلاش کردند. خیلی اوقات میبینیم که بعضی اعتراض میکنن، میگن این علما چرا با سیاست کار دارند؟ اینها بپردازن به مسجد خودشون، با درس و تعلیم و کلاس خودشون، چیکار دارن به مردم؟ وظیفه علما، ببین وظیفه انبیا بود. هر قومی که حقوق اجتماعیش ضایع شد، مثل بنی اسرائیل که به بردگی و بندگی گرفتار شدند، بنی اسرائیلی که پیغمبر زاده بودند، اشراف بودند، الله می فرماید فضلناکم علی العالمین، بر همه عالمیان من شما را فضیلت دادم، عالمیان زمان خودشون، همه نسل در نسل پیغمبر. اما این بنی اسرائیل به سبب عملکرد سو آمدند و اسیر فرعون شدند، آمدند و برده شدند، از زنهایشون هم کار می گرفت، از مردهایشون هم کار می گرفت. لذا اولین رسالت موسی علیه السلام این بود که این قوم را نجات بدهد، به آزادی برساند، از بردگی نجات بده، به حقوق اجتماعیشون برساند. پس وظیفه پیامبران و وارثان پیامبران این هست که در زمینه حقوق مردم، هر حقی که پایمال شده، اگر علما احساس مسئولیت می کنند، اگر علما گاهی داد می کشند، به خاطر اینکه این وظیفه را در خود می بینند. این نیست که بگیم که نباید دخالت بکن، چی کار دارن با مسائل دنیایی سیاسی، برای خودشون خطرناکه، برای موسی هم خطرناک بود. فرعون بهش گفت پس من متوجه شدم تو آمدی تاج و تخت مرا سرنگون کنی.
فرعون هم همین اعتراض کرد، تو آمدی حکومت را از دست من بگیری. لذا موسی علیه السلام گفت اینا بندگان خدا هستند، اینا برده های تو که نیستند. لذا اولین چیزی که از تو میخوام ای فرعون، فارسل معی بنی اسرائیل، بنی اسرائیل را با من بفرست. شما که اینجا بنی اسرائیل را احترام نمیگذارید، اینا فرزندان یوسف یعقوب بودند که اینجا برای شما اهل مصر خدمت کردند، شما که احترام نمیگذارید، ما برمیگردیم به ملک شام میریم، ملک آبایی و اجدادی ما هست. اما فرعون چی گفت؟ قال ان كنت جئت بآیه، چون موسی گفت که من قد جئتكم ببینه، من دلایل دارم، معجزه دارم، آیه دارم. الان فرعون میگه اگر راست میگه ان كنت جئت بآیه، اگر آیه آوردی فأت بها، نشون بده، نشانی چه نشانی داری؟ ان كنت من الصادقین، اگر راست میگی، اگر راست میگی در ادعایت صادقی، آیه را نشان بده. فالقى عصا، الله می فرماید موسی عصا را انداخت، فاذا هی ثعبان مبین، این عصا تبدیل به چی شد؟ اژدهای واضح، اژدهای بسیار بزرگی. خدمت طلاب عرض کنم که اینجا اژدها آمده، در آیه دیگه حیه آمده. حیه میگه مار باریک را. خب آیا اژدهایی بود یا ماری بود؟ کدوم یک از آیات بیشتر تطبیق دارد؟ هر دو درسته. مفسران اینجور تطبیق بیان کردن که از نظر جثهش خیلی بزرگ بود، اژدها بود، اما از نظر فرز بودن، از نظر سرعت، از نظر چالاکی، مثل مار باریک چطور تند میره همونطور فرز و تند میرفت. لذا اژدهایی بود. و نزع یده، دستش را در آورد، فاذا هی بیضاء للناظرین، سفید بود برای ناظرین، یعنی می درخشید. الان فرعون وقتی که دید وحشت زده شد، ترسید. تو کتابها چیزای دیگه هم نوشتن نامناسب که چی شد، ولی علی ای حال فرعون بیمناک شد. موندن که این چیه؟ فوراً کابینه را جمع کرد. چیکار کنیم؟ به نظر شما چی میتونه باشه؟ موسی آمده ادعا میکند و این همه این آیات را و این نشانات را هم دارد، اما ملأ و درباریان چی گفتند؟ وقتی که انسان واقعا در ازلش و در مقدرش عذاب باشد و گمراهی باشد، هر چیز را برعکس تعبیر می کند. قال الملأ من قوم فرعون، درباریان از قوم فرعون گفتند ان هذا لساحر علیم، بدون شک این موسی جادوگر ماهری هست. یرید ان یخرجکم من ارضکم، در اون مجلس شورا، در اون جلسه‌ای که با هم نشسته بودن، لابد مردم تردد داشتن. بعضی از مردم به فکر افتاده بودن که آخر این چی میتونه باشه. شاید نزدیک بود که ایمان بیاورند، اونها تجدید نظر بکنند، ولی این ملأ، این درباریان و بالخصوص خود فرعون بسیار چالاک و زرنگ بود. هی مردم را چیکار میکردند؟ تحریک میکردند و تعصبات وطنی را عنوان میکردند. چی میگفتند؟ یرید ان یخرجکم من ارضکم، اینها میخوان شما را از سرزمین شما بیرون کنند. آمدن که قبطی ها را که ما صاحبان اصلی مصر هستیم، ما قبطی ها را بیرون کنند و این بنی اسرائیل که برده های ما هستند اینا حکومت بگیرن. فماذا تأمرون، ای فماذا تشاورون، شما چه مشوره میدید، چه دستوری میدید؟ ارکان سلطنت چی گفت؟ قالوا ارجه و اخا، مهلت بده او را و برادرش را، و ارسل فی المدائن حاشرین،
بفرست در شهرها در حالی که مردم را جمع کنند، جادوگران را جمع کنند. یأتوک بکل ساحر علیم، بیاید پیش تو یا بیاورم پیش تو هر جادوگر ماهر، جادوگر وارد. تمام جادوگران را جمع کنید، بیایم با این مبارزه بکنیم، شکستش بدیم، نگذاریم به پیش میره. لذا اونا خام شدن، فکر کردن واقعا چنین موضوعی هست، جادوگرها را خواندند. هر شهری جادوگر معروفی داشت. اون زمان دور جادو بود، هر دوری یه چیزی، یک دوری مثلا دور جادو هست، یه دوری دور طبابت و پزشکی هست، بهترین پزشکا تو هر شهر پیدا میشه، یه دوری دور تجارت هست، هر شهری تاجران بزرگ داره. لذا اون دور جادو بود، معروف بودن جادوگران. جادوگران را آوردند، اما ببینی این جادوگران اصلا خبر ندارن از دنیا، اینا تو یک دنیای دیگه ای هستند. من نکته‌ای که میخوام عرض کنم و بسیاری از علما نوشتن اینه که شما در قرآن الان که داری میخوانید، شما ببینید دو چیز را در جادوگران. اولا عقیدهشون را نگاه بکنید، چه عقیده‌ای دارند، تازه میخوام بیا، هنوز ایمان بهشون نرسیده، چه عقیده‌ای دارند، چه ایمانی دارند. دوم هدف و آرمانشون را نگاه بکنید. هر قومی برای خودش یک هدفی دارد. مثلا شما مؤمنین هر کاری میکنید هدفتون رضایت خداست، رسیدن به بهشته. خب یک کسی که ایمان به اونجا ندارد، هدفش همینجا تو همین دنیا پول زیاد جمع کردن است، یا به مثلا فلان پست و فلان مقام رسیدن است. اینها را ببینید چقدر تنگ نظر هستند. هنوز ایمان واقعا انسان را اصلاح میکنه، در یک لحظه از این رو به اون رو میشه، در یک لحظه عقیدهش عوض میشه. اینها الان تازه آمدند. اولا در قرآن داریم که اینا به فرعون سوگند یاد میکنند، به عزت فرعون انا لنحن الغالبون، قسم به عزت فرعون ما غالب میشیم. پس خدا که فرعون شد، عزت هم در دست فرعون است. بعد هدف چیه؟ آرمانشون چیه؟ که از این مبارزه میخوان به کجا برسند؟ میخوان چند درهمی گیرشون بیاد، شکمشون سیر بشه. بزرگترین هدف. و جاء السحرة فرعون، آمدن جادوگران پیش فرعون. قالوا ان لنا لاجرا، گفتند که آیا برای ما اجر هست، پاداش هست. ان كنا نحن الغالبین، اگر ما غالب شدیم، پیروز شدیم، موسی و هارون را شکست دادیم، آیا پول میده به ما یا نه؟ هدفش چند درهم است. فرعون هم اونا را دلگرم کرد. قال نعم، بله، نه تنها به شما پول میدم، و انکم لمن المقربین، شما در حضور من بعد از اون مقرب دربار میشید. پس ببین این هدف، این آرمان. اما این بندگان خدا یک احترامی از خود نشان دادند. مفسرین بعداً بررسی کردند که دلیل چی شد که اینا مسلمان شدند. این آیه را دلیل گفتن. قالوا یا موسی اما ان تلقی و اما ان نکون نحن الملقین. موسی را احترام گذاشتن، ادب گذاشتند. گفتن تو بزرگتر هستی، تو میخوای بیاندازی، اگر تو میخوای بیاندازی اول جادویت را نشان بدی، بفرما، و اگر به ما اجازه بدی ما اولین کار را بکنیم. همین ادب باعث شد که سرنوشت اینها عوض بشه. قالوا یا موسی اما ان تلقی، ای موسی یا تو بینداز، و اما ان نکون نحن الملقین، یا اینکه ما میاندازیم، ما ریسمان ها و عصاهای خودمون را. قال القوا، موسی فرمود القوا، شما بیاندازید. فلما القوا سحروا اعین الناس، زمانی که آنها انداختند چشم مردم را جادو کردند. چشم بند میگویند،
یعنی به چشم مردم اونها عوض شدند. واسترهبوهم و آنان را ترسانیدند، یعنی یک رعب و وحشت ایجاد کردند. و جاءوا بسحر عظیم، با جادوی بسیار بزرگی آمدند. خود جادوگران هم تعدادشون زیاد بود. البته تو تفسیرها عددهای مختلف نوشتن، بعضی نوشتن 70 تا جادوگر بودند، بعضی نوشتن 70,000 نفر بودند. ولی 70,000 نفر و 70 تا، بنده یک اصلی عرض کردم که موضوع را حل میکنه، مشکل و تعارض را حل میکنه. اون این است که بعضی از عددها را قدیما به منظور کثرت میگفتند. هدف خود عدد نیست، هدف زیاد بودن است. 70 تا یعنی خیلی زیاد. در حدیث داریم پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید من هر روز 70 بار استغفار میکنم، در یک روایت دیگه 100 بار استغفار میکنم. مراد از این 70 و 100 عدد 70 و عدد 100 نیست، یعنی 99 تا نه، 100 تا 101 نه، این چیزی نیست. 100 تا یعنی خیلی زیاد، 70 تا یعنی زیاد. پس اینجا هم وقتی که در روایت ها میاد که 70 تا هستن، یعنی جمع بزرگی بودند. میدانی که اینها انتخاب کرده بودند، تمام میدان تبدیل به اژدها و به مار شد که این طرف و اون طرف میدویدند. الان همه ترسیدند. حتی در آیه دیگه داریم که موسی هم ترسید. موسی وقتی که دید گفت نه اینکه از جادوی اونها بترسد العیاذ بالله، بلکه از اینکه مبادا اینها غالب بشند. فاوجس فی نفسه خیفة موسی قلنا لا تخف انك انت الاعلى. موسی در دل ترسید این همه شاید اینها یک وقت پیروز نشن. الله می فرماید قلنا لا تخف، ما گفتیم موسی نترس، انك انت الاعلى، تو پیروز میشی، پیروزی با تو هست. به هر حال یک وحشتی، یک رعب ایجاد کردند. همه این مارها که تو این میدان این طرف و اون طرف میگشتند، میدان پر از مار شد. الله دستور داد به موسی و اوحینا الی موسی، ما وحی کردیم به موسی ان القی عصاک، اینکه عصایت را بینداز، فاذا هی تلقف ما یأفکون. در این هنگام می بلعید، شروع کرد این عصای موسی تبدیل به اژدها شد، دهنش را باز کرد، همه را می بلعید ما یأفکون، دروغی که اونها درست کرده بودن. اون دروغ بود، به ظاهر اژدها بود، به ظاهر مار بود، لذا همه را بلعید و باز هم بزرگ هم نشد. این همه مار و اژدها در شکمش رفت. اینها متوجه شدند، این جادوگران، که این جادو نبود، این چیزی دیگه بود. فوقع الحق، الله می فرماید حق واقع شد، حق ثابت شد. و بطل ما كانوا یعملون، آنچه که آنها عمل می کردند باطل شد. فغلبوا یعنی سحر باطل شد، سحر شکست خورد. فغلبوا هنالک، اینجا مغلوب شدند، اینجا شکست خوردند. وانقلبوا صاغرین، منظور فرعونیان هستند، و برگشتن با ذلت، سرشون را پایین گذاشتن و رنگشون، چهرهشون عوض شد. این یک درد، یک غم، یک مصیبت که شکست خوردیم. اما مصیبت بزرگتر این که قهرمانان ما، پهلوانان ما همه به سجده افتادند که آمنا برب العالمین، رب موسی و هارون. این دیگه آتش درونی فرعون را چند برابر کرد. اینا عذاب هستند در دنیا خدا داره به فرعون میده. الله می فرماید و القی السحرة ساجدین. القی صیغه مجهول است، طلاب و علما میدن به معنی انداخته شدند، نه اینکه خودشون را انداختند. انداخته شدن معنیش اینه که
دست غیبی بود که اونها را دلهایشون را به طرف ایمان آورد، دلهایشون را به طرف تسلیم آورد. القی السحرة ساجدین، جادوگران انداخته شدن به سجده افتادن، سجده کردن. الان ببینید قبلا خدمت شما عرض کردم که 1 ساعت پیش به فرعون و عزت فرعون سوگند خورده و آمده به میدان و تنها آرزو و تمنای قلبش اینه که پیروز بشه، چند درهم بهش برسه، چند تومنی بهش برسه. اما الان نه، الان که ایمان آورد. اینو میخوام عرض کنم که ایمان چه انقلاب درونی می آورد در صورتی که واقعا ایمان باشد. الان اصلا فرعون را به عنوان یک پشیزی هم براش ارزش قائل نیست، اونی که قبلا خدا بود، چون الان ایمان دلش را روشن کرد، چشمش باز شد، الان رب العالمین را میشناسد. این رب دروغین و مجازین یعنی فرعون را نمیشناسد. لذا قالوا آمنا برب العالمین، ما ایمان آوردیم به رب عالمیان. خب اگر رب عالمیان گفت شاید بعضی فکر میکردن فرعون را میگه، چون که فرعون گفت انا ربکم الاعلا، رب اعلا من هستم. به همین خاطر جادوگران اضافه کردن رب موسی و هارون. هدف ما فرعون نیست، رب موسی و هارون. اون رب العالمین را ما از این به بعد قبول داریم، ما از این به بعد در مقابل او تسلیم هستیم. فرعون احساس خطر کرد، احساس خطر کرد از اینکه اینها که ایمان آوردند اینها مرد میدان بودند، الان همه قوم به طرف ایمان نرود. لذا از قرآن و بحث های فرعون که با موسی داشت معلوم میشه فرعون بسیار نیرنگ باز بود، بسیار توطئه‌گر و زرنگ بود. لذا فوراً فرعون یه چیزی را عنوان کرد که قوم ایمان نیاورد. چی گفت؟ گفت الان من متوجه شدم، پس این در واقع شما ما را سر کار گذاشتید، شما از قبل با هم مشوره تون یکی بود، استاد و شاگرد بودید، شما آمده بودید که ما را فریب بدید. طوری عنوان کرد پیش قوم که اینا نقشه بازی کردند، اینا اجرا کردند یک تئاتری را، یک نمایشی را که پشت پرده اینا با هم یکی بودند، میخواستن ما را فریب بدند. لذا به این صورت عنوان کرد تا یه وقتی قوم فریب نخورد به گمان او. اولا از این متکبر ناراحت بود، چرا از من اجازه نگرفتید؟ قال فرعون آمنتم به قبل ان آذن لكم، شما ایمان آوردید به موسی قبل از این که من اجازه بدهم. بعد فرعون دو چیز دیگه گفت. یکی این گفت انه لکبیرکم الذی علمکم السحر، من الان متوجه شدم که این استاد شما بود، شما از این جادو یاد گرفته بودید، الان اینجا آمدید برای ما نقش بازی کردید. دوم الان فهمیدم شما با هم مشوره دارید که مردم بیچاره ما را از این کشور بیرون کنید، حکومت را از ما بگیرید، بازم همون تعصب وطنی. این برای تحریک مردم است، برای همراهی مردم که مردم با او چی بشند؟ همراه بشند. الله می فرماید ان هذا لمکر مکرتموه، همانا این نیرنگی هست که شما این نیرنگ را بازی کردی فی المدینه، در این شهر یعنی در مصر، با این استادتون که موسی باشد. در آیه دیگه بحث استادیش مطرح است. لتخرجوا منها اهلها، تا که اهل را از اینجا بیرون کنید. فسوف تعلمون، ان قریب شما میدانید من چه کاری با شما میکنم. الان تهدید میکند جادوگران را، ولی جادوگران الان که ایمان آوردند نه اون درهم و دینار برایشون ارزشی دارد، نه از فرعون بی مواهمه ای دارند، نه اصلا دنیا و زندگی دنیا برایشون ارزشی دارد. اینها فقط و فقط برای اونها مغفرت رب ارزش دارد، از کلامشون معلوم میشه.
چقدر تغییر آمد، چه انقلاب درونی آمد. لذا فرعون میگه لأقطعن ایدیکم و ارجلکم من خلاف، من قطع میکنم دست شما را و پای شما را برعکس، ثم لأصلبنکم اجمعین، سپس شما را همگی را به دار میآویزم. دست و پای شما را برعکس، دست راست و پای چپ را قطع میکنم، بعدا شما را اعدام میکنم تا برای دیگران عبرتی باشد. الان ببین چون ایمان آمده یه دنیای بهتری از این دنیا را میبیند. چشم ایمان بسیار چشم قوی هست. قالوا انا الى ربنا منقلبون، ما به سوی پروردگارمان میرویم، برمیگردیم. چه بهتر. و ما تنقم منا، و ما تنقم منا، تو بر ما عیب و ایراد نمیگیری. ما تنقم یعنی ما تعیب منا و ما تکره منا، اون چیزی که تم نمیپسندی در وجود ما این نکته است. الا ان آمنا بآیات ربنا، مگر اینکه ما ایمان آوردیم به آیات پروردگار ما. لما جاءتنا، وقتی که این آیات پیش ما آمد. رب افرغ علینا صبرا، الان استقامت از رب میخواد. بار اله بر ما صبر بریز، ما را صبر بده. و توفنا مسلمین، قبلا مطمع نظر بزرگترین هدف چند درهم بود، الان بزرگترین هدف اینه که مسلمان بمیرد، با ایمان بره تا به رضایت مولا برسد. و توفنا مسلمین، ما را مسلمان موت بده، وفات بده، ای ثابتین علی الاسلام. علی ای حال، اونطوری که در قصص القرآن و قصص انبیاء می آید، فرعون ملعون این جادوگران را همه را گرفت، بر کناره رود نیل قرار داد و دستور داد همه را سر ببرند و تو دریا انداختند، همه را شهید کردند و همه اینها شهید شدند، اما استقامت کردند. بعد از اینکه اینجا شکست خورد و خوار و ذلیل شد، برگشتند. بعداً ملأ بهش دستور دادند، ملأ اون درباریان بهش مشوره دادند، گفتند که چرا موسی را گذاشتی؟ قوم موسی را روز به روز دارن پیشروی میکنند، روز به روز دارن جلو میروند، اینها را هم باید جلوشون را بگیریم. وقال الملأ من قوم فرعون، ملأ از قوم فرعون گفتند اتذر موسی و قومه، آیا میگذاری موسی و قومش را لیفسدوا فی الارض، تا فساد بکنن در زمین. فساد دینی و دنیوی. یکی این که دین ما را قبول ندارند، این فساد دینی هست، یه دین جدیدی آوردند. یکی این که حرف شنوی از ما ندارند. و یذرک و آلهتک، تو را و خدایان تو را میگذارند. از این آیه بعضی از مفسران گفتند فرعون درست دعوای خدایی میکرد، ادعای خدایی میکرد، ولی خود فرعون هم بت پرست بود. خود فرعون بتی داشت، او را پرستش میکرد. ببینید قرآن گفته و یذرک و آلهتک، ای فرعون این بنی اسرائیل تو را ترک کرده و آلهه تو را، معبودان تو را ترک کرده. بعضی دیگه میگن نه، فرعون بتی نداشت، آلهتک به معنی الوهیتک، یعنی خدایی تو را ترک کردند، تو را به عنوان خدا قبول ندارند. خب فرعون تدبیری اندیشید، گفت که باید از قوه قهریه استفاده بکنیم، باید بیم خودمون را نشان بدهیم. چیکار میکنیم؟ بچه های بنی اسرائیل را دوباره شروع کرد به قتل کردن، پسرها را هر روز بکشید هرچی متولد میشوند. علما نوشتند که فرعون این عذاب را 2 بار به بنی اسرائیل داد. یکی اون زمانی که
تازه میترسید موسی متولد بشه. کاهنها بهش گفته بودن یا معبرها بهش گفته بودن اون زمان همش بچهای بنی اسرائیل را میکشت. بعدا دیگه خسته شد. بعضی از ظالم ها هستن ظلم میکنند آخر خسته میشوند. بعد از مدتی عصبانی میشوند. در بعضی از بلاد دنیا مثلا اعدام هست، میخوان به ملت خودشون بیم نشان بدهند، به مخالفان سیاسی بیم نشان میدهند، میگیرند روز 10 تا 20 تا 100 تا اعدام میکنن تا همه گروه ها بترسن سر جایشون. بعد که احساس میکنه آرامش است دیگه دست میکشن. بعد از مدتی میبینن تحریکات است، دوباره شروع میکنه اعدام کردن را، میخوان به مردم بیم بدهند. فرعون همین کار را میکرد، لذا اون وقت این کار را انجام داد، بعد از اون ترک کرد. دوباره الان که بنی اسرائیل روش نوینی گرفته، روش جدیدی گرفته، لذا باید بچه هایشون را بکشیم، باید اینها را زهر چشم نشان بدهیم. پس چی کردند؟ قال سنقتل ابناءهم و نستحیی نساءهم. ان قریب بچه هایشان را میکشیم، پسرانشان را، و نستحیی نساءهم و دخترانشان را باقی میگذاریم، زنده میگذاریم. و انا فوقهم قاهرون، ما بالای سر اونها قاهر یعنی غالب هستیم، ما غالبیم، هر کاری دلمون میخواد میکنیم. اما وقتی که این شروع کردن به ظلم به ستم، موسی علیه السلام به قوم گفت که ای قوم متوجه خدا بشید، از خدا کمک بگیرید. انبیا هر وقتی که به مشکلی برخورد کردند، با چالشی مواجه شدند، چیکار کردند؟ به دعا رو آوردند. لذا موسی علیه السلام به قوم گفت که شروع کنید دعا. یکی از راههای شکست دشمن دعا هست. همیشه وقتی که مشکلات بوده در طول زمانها ثابت شده که دعا بهترین فرج بوده، ضمن اینکه انسان باید به اسباب متوسل بشه. قال موسی لقومه استعینوا بالله. موسی به قومش گفت استعینوا بالله، دو کار بکنید ای قوم. اول استعانت، کمک از خدا بخواهید. دوم واصبروا، صبر کنید، تحمل کنید، از خود ضعف نشان ندهید. منظور اینه که یک وقتی بر نگردی به دین فرعون، صبر کن، استقامت کن. ان الارض لله. اینجا موسی با اشاره لطیفی داره به قوم اشاره میکند. امکان داره فرعون سرنگون بشه، اگر شاید صراحتا میگفت قوم قبول نمیکرد، چون امکان نداشت از نظر ظاهر. لذا موسی بشارتی دارد. ان الارض لله، همانا سرزمین مال خداست. یورثها من یشاء من عباده، الله وارث میگرداند بر این سرزمین هر کسی را که بخواهد از بندگان خودش. امام نصفی نوشته تصریح بما رمز الیه من البشاره. موسی علیه السلام اینجا داره صراحتا اون اشاره‌ای که به شده از سوی خدا داره ذکر میکنه. و هو اهلاک فرعون و استخلافهم بعده فی ارض مصر، که فرعون هلاک میشه و جایش اینا میمونند. لذا یورثها من یشاء من عباده فرمود والعاقبت للمتقین. عاقبت انجام خوب بنویسی المحموده، العاقبت المحموده، عاقبت پسندیده و محموده مال متقین است. متقین نتیجه خوب خواهند داشت. پس اگر انسان تقوا داشته باشد ولو در مشکلات باشد، عاقبتش و انجامش خوب هست. اما بنی اسرائیل یک قوم ناسپاسی بودند، هرچی منت داشتن بر موسی گذاشتن. خدا میدونه که بر موسی چقدر سخت شد. گفتم موسی قبل از اینکه تو بیایی هم ما به خاطر تو در شکنجه بودیم، بعد از اینکه تو آمدی هم در شکنجه هستیم، چه کار بکنیم آخر؟ قالوا اوذینا من قبل ان تأتینا و من بعد ما جئتنا.
ای موسی ما شکنجه داده شدیم من قبل ان تاتینا، قبل از اینکه تو بیایی، و من بعد ما جئتنا، بعد از اینکه تو هم آمدی. هنوز تو آمدی هیچ مشکلی را حل نکردی، تکلیف ما چیه؟ قال عسى ربكم، موسی گفت امید است که رب شما ان یهلک عدوکم، دشمن شما را هلاک کند، و یستخلفکم فی الارض، و شما را خلیفه بگرداند در زمین، فینظر کیف تعملون، اون وقت خدا نگاه میکنه شما چطور عمل میکنید. امید هست که خدا این کار را بکند، شما صبر کنید، دعا کنید. خلاصه الله عزوجل همون طوری که ما در ابتدای درس امروز خواندیم، قبل از عذاب بزرگ عذاب کوچک میارد، گوشمالی میده. گوشمالی ها شروع میشند. اول سختی ها آمد، ولقد اخذنا آل فرعون بالسنین، ما آل فرعون را مؤاخذه کردیم با سنین، با سالها، یعنی قحط سالی ها. و نقص من الثمرات، و نقص ثمرات، کمی میوه ها، رزق، برکت، خیر همه رفت. لعلهم یذکرون، شاید پند بگیرن، یذکرون یتعظون، وعظ حاصل بکنن، پند بگیرند، اما اونها پند نگرفتند. فاذا جاءتهم الحسنه، هرگاه هر حسنه می آمد، حسنه چیه؟ صحت، سلامتی و آبادی، بهار. وقتی که می آمد قالوا لنا هذه، این برای ماست. ببین عزیزان، احوال باید در ما فکر ایجاد کنه چه حالتی داریم. اگر حالت ما خوب هست هم امتحان الهی، اگر حالت ما بد است هم امتحان الهی. لذا وقتی که بهار است، بازار خوبه، اقتصاد خوبه، نگوییم مثل فرعونیان لنا هذه، ما لایق این هستیم، بلکه بگیم این نعمت رب است، این فضل الله است. و ان تصبهم سیئه، هرگاه که سیئه یعنی قحطی، خشکسالی، نقصان ثمرات میگرفت اونها را، یطیروا بموسی و من معه، بدفالی میگرفتن به موسی و همراهان موسی. العیاذ بالله میگفتن این از نحوست موسی است. الله میفرماید الا انما طائرهم عند الله، خبردار طائر آنها، طائر یعنی اسباب شومی، اسباب نحوست نزد الله است، یعنی کفر و شرک اینها هست، نه موسی. ولكن اکثرهم لا یعلمون، اما اکثرشان ایمان لا یعلمون، نمیدانند. خب عناد فرعونیان به موسی چی گفتن؟ موسی هر نشانی که بیاری، هر سختی که بیاری، ما ایمان نمی آوریم. خدا که انسان را بدبخت بکنه و واقعا از ایمان بی نصیب بکنه، هر آیه از آیات ببینند، هر معجزه مشاهده بکنند، بازم ایمان نمی آورند. و قالوا مهما تأتنا به من آیت، گفتند هر آیه بیاوری پیش ما، لتسحرنا بها، تاکه به وسیله اون جادو کنی بر ما، فما نحن لك بمؤمنین، ما به تو ایمان نمی آوریم. الله عزوجل بقیه عذابها را فرستاد. فارسلنا علیهم الطوفان، الله می فرماید ما طوفان بر اونها فرستادیم. طوفان ابتدا آمد، چنان آمد که از هر طرف باران بود، از هر طرف سیل بود، اینها تا زانو و تا کمر تو آب بودن، تو خونه هایشون آب رفته بود، هیچ جایی نبود برای نشستن، برای استراحت کردن. چندین روز به این صورت گذشت. آخر اینا آمدن پیش موسی، در ادامه آیات میخوانیم، پیش موسی آمدن، موسی دعا کن، متوجه شدن، ولی اونا فکر میکردن که این جادو هست، چون قبلا این آیه الان خواندیم لتسحرنا بها، هر جادوی بکنی ما ایمان نمی آوریم.
لذا تضرع کردند که شما این دفع کن، دور کن، ما ایمان می آوریم. موسی دور کرد، نشد، اینها ایمان نیاوردن. طوفان یعنی باران، سیل، وقتی که سیل و باران تمام شد آب در زمین فرو رفت. آب که در زمین فرو رفت چنان بهار بلند شد و چنان سبزیجات همه جا تبدیل به گلستان شد. گفتم ببین این قالوا لنا هذه، این مال ماست. این طوفان خوب بود، چند روزی اذیت شدیم ولی همه جا بهار آمد، همه جا سرسبزی آمد، همه جا آبادی آمد، چون تا چند سال قحطی آمده بود. خواندیم. لذا دوباره مغرور شدند، دوباره موسی را مسخره می کردند. الله عذاب دوم را فرستاد، الجراد، ملخ را فرستاد. ملخ وقتی که آمد اول روی کشتزارها و روی زراعتها و روی سبزیها و گندمها هیچی نگذاشت. ملخ در قدیم ما هم خوب ندیدیم. اونایی که تعریف میکنن یک بار که ملخ می آمد مثل یک ابر بر تمام زمین سایه می انداخت و هر شهری می آمد که اون شهر هر چقدر سرسبز بود یک بار که می آمد دیگه اون شهر را ویران می کرد، همه سبزی را از بین می برد. لذا اینجا وقتی که آمد تمام کشتزارها را که خورد تمام شد، هیچی الان تو خونه هایشون آمد، تو ظرف هایشون آمد. چنان بود که اصلا آسایش نداشتند، آرامش نداشتند. بعد متوجه شدن که این عذاب دیگری است. دوباره از موسی خواهش کردند. موسی دیگه دوباره دعا کرد خدایا چون پیغمبران همیشه حرص دارن بر ایمان، شاید الان ایمان بیاری. خدا ملخ را هم دفع کرد، دور کرد، اما بازم ایمان نیاوردند. ایمان نیاوردند. والقمل، الله عزوجل عذاب دیگری فرستاد. قمل را دو ترجمه کردند. بعضی گفتن شپش، بعضی گفتن قمل همین حشره ای هست که بر حیوانات میاد، کنه به اصطلاح، کنه، کیک. لذا این آمد و یا کنه بود یا شپش بود. بیشتر قمل، شپش را میگن در عربی. تمام بدنشون، تمام موهایشون، لباسهایشون، ظرفهایشون تا که میخواستند غذای بخورن پر از شپش میشد. لذا باز عیش بر اینها مکدر شد، زندگی خراب شد. دوباره از موسی خواستند، دوباره موسی دعا کرد. باز اینها ناسپاسی کردند، عذاب دیگه آمد. والضفادع، ضفادع به قورباغه میگند. قورباغه را الله تعالی مسلط کرد. همه مکانهایشون، همه زمینهایشون، همه خانهایشون، همه ظروفشان، غذایشون پر از قورباغه بود. حتی کتاب میخواستند، میگن تو کتاب ها نوشتن کسی میخواست لقمه بخورد دهنش باز میکرد، قورباغه شیرجه میرفت تو دهنش. چنان اینها به عذاب خدا گرفتار شده بودند که زندگی برایشون، عیش برایشون مکدر شد. و باز پیش موسی علیه السلام رفتند، به موسی گفتند که دیگه دعا کن. موسی علیه السلام باری دیگه دعا کرد و الله عزوجل ضفدع را، قورباغه را هم دور کرد و دوباره زندگی حالت عادی برگشت. اما وقتی که حالت عادی برگشت دوباره تمرد. یعنی انسان وقتی که در ازلش باشد گمراهی، هر چه بر او آیه بیارد این انسان خوب نمیشه، تا اینکه آخرین آیات و آخرین عذاب از عذابهای کوچک و از گوشمالی های مقدماتی خون بود. خون به چه صورت بود؟ این هم مفسرین نوشتن والله اعلم. تمام آبهایی که اینها داشتن تبدیل به خون شدند. کوزه هایشون، مشکیزه هایشون تا آب میخوردند. حتی آبهایی که بنی اسرائیل داشتن، چاهایی که در اختیار اونها بود، اونها آب بودند، مال قبطی ها خون بودند. از اونجا میرفتن برای خودشون آب می آوردن، تا که آب می آوردن تو ظرفای خودشون می ریختن، تبدیل به خون می شدند و نمیتونستن بخورند. و چیزهای بسیار عجیبی نوشتن که ذکرشون اینجا مناسب نیست.
به هر حال آیات مفصلات، الله میفرماید اینها آیات مفصل بودند، همه اینها آیاتی از طرف خدا و معجزه موسی و عذاب. فاستکبروا و کانوا قوما مجرمین، بازم ایمان نیاوردند. الله میفرماید آنها تکبر کردند و بودند قومی جرائم پیشه. کانوا قوما مجرمین یعنی جرم پیشهشون بود، شغلشون بود. ولما وقع علیهم الرجز، الله می فرماید هرگاه یکی از این عذاب ها می آمد، رجز همین عذاب هایی که گذشت، طوفان، ملخ، شپش، قورباغه، هر یکی که می آمد پیش موسی می آمدن. قالوا یا موسی ادع لنا ربک، می گفتند ای موسی ادع لنا ربک، بخوا از برای ما از ربت، بما عهد عندك، با اون عهد و پیمانی که پیش تو دارد که چی؟ که دعاهای تو را قبول می کند. خدای تو دعاهای تو را قبول می کند. برای ما دعا کن. چی دعا کن؟ لئن کشفت عنا الرجز، اگر تو از ما دور کردی این عذاب را، لنؤمنن لك ولنرسلن معك بنی اسرائیل، ما هر دو مطالبه تو را انجام می دهیم. اول لنؤمنن لك، حتما ایمان می آوریم به تو که پیغمبر خدا هستی، به خدای تو ایمان می آوریم. و دوم ولنرسلن معك بنی اسرائیل، بنی اسرائیل را آزاد میکنیم، با تو میفرستیم، برو هر جا میری فقط دعا کنین عذاب دور بشه. الله میفرماید نقض عهد اونها و پیمان شکنیشان را الله میفرماید فلما کشفنا عنهم الرجز، هرگاه ما دور میکردیم از آنان عذاب را، الی اجل هم بالغو، تا یک مدتی که اونها میرسیدند، اذا هم ینکثون، در این هنگام آنها چیکار میکردن؟ ینکثون، نقض عهد میکردن، پیمان را میشکستن. علی ای حال، قصه مختصر اینجا هم به صورت مختصر در این سوره گفته شده. موسی علیه السلام آخر به این نتیجه رسید که اینها ما را نه ایمان می آورند و نه ما را آزاد می کنند، قوم ما را آزاد نمی کنند. لذا موسی علیه السلام با بنی اسرائیل شور و مشوره کرد، با سردارانشون، کسانی که در رأس بودند، خانواده ها، که آماده باشیم و خودمون هجرت میکنیم، میریم از اینجا، میریم به بلاد خودمون، یک شبی میریم که اینها در غفلت باشند، متوجه نباشند. این هم به امر الهی بود. موسی علیه السلام و بنی اسرائیل تنها آرزو همین بود که از دست و چنگال فرعون نجات بکنند، اما الله عزوجل وعده های بهتری برای پیغمبرش داشت. بنابراین بعد از مدتی که آمادگی تکمیل شد و همه آماده شدند، به وقت شب موسی علیه السلام اشاره کرد، همه حرکت کردند و رفتند به طرف شام، رفتند از مصر به طرف شام رفتند، اما راه را اشتباهی رفتند، به طرف دریای سرخ رفتند، دریای قلزم رفتند. اونجا که رفتند دیدن جلوی ما رودخانه است. البته روز بعد، شب تمام رفتند، روز بعد هم رفتند. صبح وقتی که بلند شدند، قبطی ها، فرعونیان دیدن که بنی اسرائیل هیچ کدوم سرکارشون نیست، اینا رایگان برای اونها کار میکردن، برده بودن، تمام کارهای سخت را از اینها میگرفتن. متوجه شدن، همه خانه ها نگاه کردن، هیچ که نیست، متوجه شدن اینا فرار کردن. فرعون آتش گرفت از خشم، از ناراحتی، گفت اینها بدون اجازه ما رفتن، فوراً اینها را دستگیر بکنید، جمع کنید، تمام پادگان بیاد، تمام ارتش بیاد، تمام لشکر بیاد، هر چی نیرو داشت برداشت و خودش هم بر عرض کنم که تختش بر کالسکه هر چی داشت سوار شد و دنبال کردن. موسی و بنی اسرائیل پیاده، اینها همه سواران، اینها همه امکانات. روز بعد رفتن، سریع رفتند و متوجه شدن که اینها هنوز همین نزدیکی ها هستند. موسی را الله عزوجل
این سرگردانی را آورده بود. گاهی انسان نمیدونه یک سرگردانی خیر میشه. اگر سرگردان نمیشدن همون شب رفته بودن از سرزمین مصر خارج میشدن، فرعون نمیتونست دستگیر بکنه برسه، ولی خدای عزوجل همین جا سرگردان کرد، راه را گم کردند. اینا که رفتن زود رسیدند، آثارشون، نشاناتشون، قدمشون دیدن که اینجا جلوی دریا هستند. اونها بنی اسرائیل هم شروع کرد دوباره منت گذاشتن بر موسی که اینه الان ما را به دهن اژدها دادی، دستگیر شدیم، ما را میکشه، دیگه تمام شد. موسی علیه السلام گفت نه صبر کنی، ان معی ربی سیهدین، رب با من هست، رب من راهنمایی میکند. موسی پیغمبر خدا بود، ایمان، باور، یقین داشت که کاری درست میشه. الله عزوجل به موسی گفت که القی عصاک فی الیم، عصایت را بنداز بزن به دریا. به دریا زد، به دریا که زد راههای درست شد برای بنی اسرائیل. هنوز فرعونیان از دور پیدا بودند، دوان دوان می آمدند. اینا وقتی که راه را دیدند غنیمت کردند، زود رفتند به دریا زدند. به دریا زدند و طولانی بود، عریض بود. از اون طرف وقتی که بیرون شدند، الان موسی علیه السلام دلش میخواست دوباره عصا را بزند. خواندیم ما در سوره ای، عصا را بزند تا اینکه دریا هموار بشه، تا نتونن رد بشند. هدفشون این بود که فقط از دست اونها نجات بیابیم. اما الله گفت نه صبر کن موسی، بذار بیاند. الله میخواست جلوی چشمان اینها، این ستمگران را که سالهای سال ظلم و ستم کرده بودند، اینها را عذاب بده. چه فضیلتی خدا به بنی اسرائیل داد، اما بنی اسرائیل قوم ناشکر و ناسپاسی هست. خلاصه وقتی که همه زدن به دریا، از اول تا آخر وارد شدند، الان الله عزوجل به دریا دستور داد که دریا ادامه بده، جاری بشه. دریا که شروع کرد به موج، رودخانه بود در واقع، شروع کرد به موج. اینجا بود که فرعونیان همه کم کم غرق شدند. الان فرعون ایمان آورد. این همون ایمان غرغره هست، ایمان آخرین لحظه هست که آمنت بالذی آمنت به بنو اسرائیل، من به اون خدایی که بنی اسرائیل ایمان آورده منم ایمان می آورم. ولی دیر شده بود. در روایت ها هست که جبرائیل امین یک گل برداشت زد به دهنش. در قرآن هست الان وقد عصیت قبل و کنت من المفسدین، الان وقت ایمانت هست. الله تعالی گفت فالیوم ننجیک ببدنک لتکون لمن خلفک آیه، ما بدنت را نجات میدیم و بدنت را سالم، بقیه همه رفتند بدنهاشون. فرعون را الله تعالی نجات داد بدنش را، تا که تا قیامت عبرتی باشد. امروز در موضع هست. لذا الله می فرماید فانتقمنا منهم، ما از آنان انتقام گرفتیم، فاغرقناهم فی الیم، ما آنان را غرق کردیم در دریا، بانهم کذبوا بآیاتنا، بسبب اینکه آنها تکذیب کردند آیات ما را، و کانوا عنها غافلین، اونها غافل بودند، از آیات ما غافل بودند. و اورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون، الله می فرماید ما وارث قرار دادیم اون قومی را که کانوا یستضعفون، اونها مستضعف بودن، یعنی بنی اسرائیل. مشارق الارض و مغاربها التي بارکنا فیها، به تمام حدود زمین، به مشرق زمین و به مغربی که ما برکت انداخته بودیم، هم مصر هم شام. و دمرنا ما کان یصنع فرعون و قومه و تمت کلمت ربک الحسنى، الله می فرماید تکمیل شد کلمه زیبای ربت. مراد از کلمه چی هست؟ وعده الهی. خدا وعده کرد که به زبان موسی
موسی چی گفت؟ استعینوا بالله واصبروا. دو کار بکنید، از خدا کمک بگیرید، صبر کنید. ببین وعده الله بر این دوتا بود. ما را هم الله تعالی می فرماید استعینوا بالصبر والصلاة. استعینوا بالصبر والصلاة، شما از خدا کمک بگیرید به صبر و دعا. گرچه بعضی مفسران صلات را به نماز تعبیر می کنند، ولی بنده معتقدم که صلات اونجا به معنی اصلیش هست. معنی اصلی صلات و دعا هست. استعینوا بالصبر والصلاة، این دو کار در هر چیزی انسان را موفق می کند. یکی صبر، یکی دعا. اینجا هم موسی چی گفت؟ استعینوا بالله واصبروا، دعا کنید و صبر کنید. این دو چیز کلید هر مشکل است. لذا الله می فرماید که اون وعده ای که ما کرده بودیم، اون وعده، ببینی خدای عزوجل مشکلات بزرگی مثل مشکل فرعون خودش یک معضل و یک مشکل است برای انسانیت اون زمان، اون با صبر و با دعا حل می کند. مشکل کوچک شما را نمی کند، مشکل خانوادگی شما را، مشکل بازار شما را، مشکل معیشت شما را. پس ما هم این درس قرآن را بگیریم و عمل کنیم. صبر، دعا و بر دعا اهتمام و پایبندی. همیشه دعا در 24 ساعت گاهی یک وقتی فارغ بکنید، بالخصوص این ماه که ماه دعا است، نیم ساعت تنها بشینید دعا کنید. نیم ساعت انسان تنها بشیند و پیش ربش دعا و تضرع بکند، خیلی نتیجه میبیند. اونهایی که کردند اونها نتیجه دیدند. لذا الله می فرماید التي و تمت کلمت ربک الحسنى، کلمه زیبای رب یعنی همین وعده که من کمک میکنم شما را در صورت اینکه شما صبر و دعا کنید. علی بنی اسرائیل، این کلمه ای که بر بنی اسرائیل بود، الله اونها را تکمیل کرد بما صبروا، بسبب آنکه صبر کردند. و دمرنا ما کان یصنع فرعون و قومه، الله می فرماید ما هلاک کردیم، از بین بردیم، ما کان یصنع فرعون و قومه، آنچه که فرعون درست می کرد و قومش، و ما کانوا یعرشون، و آن سقفها و باغهایی که درست کرده بودند. یعرشون، عریش هم سقف خانه را میگند، هم اون سقفی که با انگور، اصل انگور را میگند. عرش که با انگور مردم چی میکنند؟ باغ درست میکنند و سقف درست میکنند. این امت دعوت بود که نابود شد. موسی علیه السلام دو امت داشت، یکی را میگن امت دعوت، یکی را میگن امت اجابت. امت دعوت اون بود که اونها را دعوت کرد نپذیرفتند. امت اجابت اونهایی بودند که اونها را دعوت کرد اونها پذیرفتند. این مرحله جدید، مرحله اول امت اجابت. بعد از این با بنی اسرائیل ادامه میدهند، میروند. الله عزوجل به ما توفیق بده که ما زندگی من را زندگی قرآنی قرار بدیم. صدق الله العظیم. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل